قزوینی میفهمن که زید حکم عام داشته. یک. دو این که حدیث حکم عام، همون حکم عام را به ما نشان بده. ما خیلی عالیه، همون حکم عام را شما به ما نشان بدید. در کجا؟ امام صادق علیه السلام یا یک امام دیگر سلام الله علیهم اذن عام داد؟ امام صادق فرمودن که هر کس جهاد کنه، قیام کنه در برابر حاکم ظالم، هر زن و بچه‌ش رو من میدم. بله. و یه حدیث هم از امام حسین آوردن که امام حسین دعا کردن شخصی که در برابر حاکم جابر قیام کنه. خواستم صحبت شما رو بدید. امام حسین علیه السلام در کجا گفته؟ خب اسم کتاب را ببر. بله. اما اون حدیثی که لو خرج الخارجی من آل محمد علیهم الصلاة والسلام بله نفقته علیه، اون به معنای تایید قیام نیست، اون به معنای اینه که چون این کسانی که خروج میکردن اینا سبب میشد که شیعیان در اذیت نباشد. این آقای قزوینی نمیفهمه حدیث را. این چون آدم متوجه نیست، اگر با من صحبت کنه و مناظره کنه من براش توضیح میدهم. اون حدیث شریف که اگر خارجی از آل محمد علیهم السلام قیام بکند او نفقه اش بر من هست، به خاطر این زیدی ها وقتی که قیام میکردن اینها سبب میشد که دولت و نظام روی اینها حساس باشد و شیعیان در اذیت نباشد. اصلا اصطلاح رافضه که به شیعیان و پیروان امام صادق علیه السلام رافضی گفتن، این را زیدی ها رواج داد. زیدی ها در برابر خودشان را زیدی میگفتن و شیعیان را رافضی میگفتن. و زیدی ها تنها اینطوری نبود که تنها بله کسانی که معتقد به امامت امیرالمؤمنین علیه السلام و امام حسن و امام حسین علیه السلام و جناب زید باشند، معتقد به اینها باشند. پیروان ابی بکر و عمر عموما اینها در بدایه اینها زیدی ها را تایید میکردند و ابو حنیفه، مالک ابن انس، اینها از پیروان سرسخت زیدی ها بودند. خب این و خود زیدی ها ابو بکر و عمر را هم قبول داشتند، یعنی بزرگان زیدیه ابو بکر و عمر را تعریف میکردند به عنوان امام و به عنوان خلیفه و به عنوان جانشین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. اینها خیلی منحرف بودند. و رافضه را هم که جا انداخت همین زیدی ها را انداخت، به خاطر که از زید نقل شد اون زمانی که قیام کرد او به شیعیان گفت رفضتمونی، شما مرا رفض کردید، رد کردید. پس اینها به شیعیان رافضی گفتند و ابو حنیفه به امام صادق علیه السلام میگفت امام الرافضه. رافضه در برابر زیدیه بود. خب شیعیان را، جعفری ها را صلوات الله علی مولانا الامام الصادق، اون زمان که زیدی ها قیام میکردن، این زیدی ها قیام اینها سبب میشد که حساسیت دولت بر اونها باشد و نظام اونها را تعقیب بکند و شیعیان را کار نگیرد. و به این خاطر ولکم فی الزیدیه وقایه، بر زیدیه سبب امان شیعه هستند. یعنی بله الغبرة علی من اثارها، امام صادق علیه السلام فرمودن. خب اینجا زیدی ها که قیام میکردن سبب چی میشد؟ سبب این میشد که دولت متوجه آنها باشد و شیعیان را متعرض نشوند عباسی ها. لذا این که امام صادق علیه السلام فرموده اگر اون خارجی قیام بکند نفقه او بر من هست، به این معنا هست که اون زیدی ها قیام آنها باعث راحتی شیعیان هست. منظور این هست نه چیزی دیگر. اون دلالت نمی کند که شیعیان باید قیام بکند. عجب حرفی آقای قزوینی، عجب حرفی. بله اگر خب حالا من اینو بیشتر توضیح میدم. من این نص را براتون اگر فرصت بشه نشان بدم از خود کتب و ادله و ان شاء الله العزیز اون وقت. بله تلویزیونتان باید پایین باشه. اون حدیثی که برادر بزرگوار ما گفتن آقای قزوینی خوانده اینه: کتاب وسائل الشیعه الى تحصیل مسائل الشریعه، جزء 15، چاپ مؤسسه احیاء التراث، در سال 1429 در بیروت این کتاب چاپ شده. باب حکم الخروج بالسیف قبل قیام الحجه علیه السلام، در صفحه 54 این کتاب
از کتاب سرائر ابن ادریس حدیث 19975 نقلا من کتاب عبدالله السیاری عن رجل قال ذکر بین یدی ابی عبدالله علیه السلام من خرج من آل محمد علیه السلام صلی الله علیه و آله و سلم. در پیش امام صادق علیه السلام، نزد امام صادق علیه السلام ذکر کسانی که خروج میکنن از شیعه، از اهل بیت علیهم السلام ذکر شد. کسانی که خروج میکردن ذکر اونا واقع شد. فقال لا ازال انا و شیعتی بخیر ما خرج الخارجی من آل محمد علیهم السلام. همواره من و شیعیان من در خیر هستیم، در راحتی هستیم، در رفاه هستیم هنگامی که این خارجی ها خروج میکنند. بله، بعد فرمود ولوددت ان الخارجی من آل محمد علیهم السلام خرج و علی نفقه عیاله. و دوست دارم که خارجی ها خروج بکنن و نفقه عیال اونها را من بدهم، نفقه خرج خانه اونها را من بدهم. بخواد منظور چیست؟ منظور اینه بینندگان عزیز که خروج کسانی که خروج میکنند، انقلاب اینها، قیام اینها سبب راحتی شیعیان هست، چون دولت اینها را اذیت نمیکنه. این قدر به شیعیان نفع داره و از شیعیان دفع بلا میکنه، نه اینکه اون قیام اونها مورد تأییده، بلکه قیام اونها سبب میشود این شیعیانی که در زمان بنی امیه هر جا کشته میشدن، هر جا تار و مار میشدن، این شیعیان دیگر کشته نمیشود. و بینندگان محترم من، بله این حدیث سند هم که نداره، نقل من کتاب عبدالله السیاری عن رجل، بله سندش اصلا سند نداره اصلا و استدلال به آن ساقط هست، استدلال به آن درست نیست. خدا خیرتون بده. من خدمت شما بینندگان محترم هستم.